بسم الله الرحمن الرحیم. در ویدیو در مورد اصول مربوط به هورمون‌های نباتی در نباتات بحث میکنیم. rules of hormones in plants. رول‌های اصول و قواعدی که در رابطه با هورمون‌های نباتی توسط علمای بیولوژی به وجود آمده او را به شکل مختصر تشریح میکنیم که این اصول مجموعاً به نام اصول جیکوبس که در سال 1959 کشف کرده یا این اصول را وضع کرده یاد میشه که حروف اولی اصول را جیکوبس جمع‌آوری کرده و به شکل PSIGS نوشته میکنه. یعنی اصول است که هر یکیش جدا جدا در حقیقت معنای کلمه را اختصار یک کلمه است یا بیوشن یک کلمه است که و کلمات عبارت از اصول و قواعد یا رول‌های هورمون‌های نباتی است. در سال 1959 توسط جیکوبس که دانشمند فیزیولوژی نباتی بود از طرف او وضع شده و قرار گرفته. رول اولش که اصل اولش که به نام پارالیل واریشن یاد میشه. معنای پارالیل واریشن این است تحول موازی است که هورمون‌ها که همه هورمون‌ها مواد کیمیایی است و در نباتات موجود است. مقدار این هورمون‌ها که در نبات موجود است و اندازه او تعاملی که صورت میگیره، یعنی توسط ازی هورمون او سرعت پیدا میکنه یا این هورمون سبب ازی میشه که باید صورت بگیره. مابین ازی یک تحول یک واریشن موازی وجود داره، به این معنی که هورمون به اندازه است که هورمون تغییرات که در نبات بیاد در فیزیولوژی از نبات در توافق نبات تغییر که میاد هورمون به اندازه تولید میشه، به اندازه در نبات وجود داره که اون تغییر در نبات بیاد و اون تغییری که بیاد که میاد نیازمند اندازه مخصوص هورمون است که به اون هورمون تغییر میشه. یک هماهنگی مابین هورمون و مابین اون فعالیت ها که در نباتات تولید میشه یعنی به اثر هورمون در نباتات ظاهر میشه موجود است. مثلا پرینسنسنس یا پیری نباتات که است یا پیر شدن نباتات که است، اینطور نمیشه که نبات در شروع نمو باشه، در حالت امبریوجنیس باشه، در حالت ابتدایی نمو باشه، ولی هورمون هایی که سبب پیری میشه یعنی هورمون های تشویق کننده پیری است به اندازه تولید شو که نبات را مواجه کنه با پیری در اون مراحل. یعنی این پروسه که است در یک هماهنگی بسیار خوب انجام میشه، در اون وقت زمان خودش به هورمونی که ضرورت است تولید میشه. یعنی تو سیستم برش جور شده که هر نوع هورمون که در وقتی که بهش ضرورت زیاد است به منزه تولید میشه و موجود میباشه. رول دیگه که هست به نام اکسیژن یاد میشه. عضوی که در نباتات در آنجا منبع تولید هورمون است و هورمون در اونجا تولید میشه از گاه تولید پرودکشن هورمون منبع هورمون وجود داره. اگر از جسم نبات برداشته شود پروسه های مربوط به همان هورمون هم متوقف میشه. یعنی معنای اکسیژنی است که مربوط هورمون ها یک اصل است که عضوی که یا محلی که یا موجهی که یا لوکاس یا لوکیشنی که اونجا هورمون تولید میشه به نام منبع هورمون یاد میشه، منبع تولیدی هورمون یاد میشه. اگر او عضو از نبات برداشته شود دور شود از نبات اونمو جایی که اونجا هورمون تولید میشد پس طبیعی است که اونجا هورمون تولید نمیشه. فعالیت هایی که مربوط اونمو هورمون بود در اون قسمت انجام میشد، اونمو فعالیت ها هم متوقف میشه. یعنی برداشتن اونمو عضو در حقیقت قطع شدن تولید هورمون است و قطع شدن تولید هورمون در حقیقت بند شدن فعالیت هایی است که توسط اون هورمون انجام میشد. اصل دیگه به نام سابستیتوشن یاد میشه، یعنی تعویض شدن یا تعویض کردن. اگر مواد هورمونی کیمیایی از محلی که از آن منبع تولید میشه، یعنی جایی که اونجا تولید میشه هورمون منبع اگر برداشته شود و تعویض گرده، یعنی همان مواد کیمیایی در آن محل استعمال شد، پروسه متوقف شده از سر گرفته میشه. یعنی محلی که او رو ما از قسمت برمیداریم، خلاصه که بگویم از قسمتی که هورمون تولید میشه و قسمت عضو رو برمیداریم از نباتات و برداشته میشه، طبیعی است که اونجا هورمون تولید نمیشه. این منبع را اصلا قطع کردیم، تولید هورمون را متوقف کردیم. اگر مواد کیمیایی هورمون رو که به شکل ارتفیشیال مصنوعی ساخته شده هورمون ها
پس اگر به مو قسمت داده شود، یعنی در اونجا در نبات بازم تولید نشد ولی از بیرون برش داده شده و پس اون فعالیت هایی که متوقف شده بود اون پروسه ها و تعاملات یا پروسه متوقف شده پس از سر گرفته میشه دو پیش رو میشه. معنیش این است که در هر جای وقتی که هورمون باشه اون فعالیت هایی که بدوش اون هورمون سو انجام میشه و صورت میگیره، اگر هورمون قطع شود با نه میشه متوقف میشه، پس اگر هورمون شروع کنه فعالیت یا تولید شه پس اون فعالیت ها که هست پس تولید میشه. خصوص رول دیگه که از قاعده دیگه که از ایزولیشن یا تجرید شدن است، یعنی فعالیت هورمون های نباتی در انساج تجرید شده هم عین قسم است مثل که در داخل عضویت نباتی انجام میشه. اگر در عضویت نباتی یک هورمون کدام فعالیت را که انجام میکنه اگر در بیرون در لابراتوار اونمو هورمون تطبیق کنیم همین فعالیت را انجام میده. یعنی وقتی که هورمون سایتوکینین را بالای یک کتله حجرات که به نام کالوسیت میشه در لابراتوار حجرات تجرید شده نباتات که بیرون از عضویت نباتی است که بالای استعمال شده سبب بیشتر شدن سرعت انقسام حجروی سل دیویژن میشه. یعنی سرعت انقسام پروسه سل دیویژن انقسام حجروی در داخل عضویت نباتی هم سبب میشه. این سایتوکینین معنیش این است که در هر محلی که باشه، که در داخل عضویت باشه در بیرون عضویت، میتونه که سایتوکینین یا جبرلین یا ایتلین یا ابسیزیک اسید یا سایر هورمون های دیگه عین فعالیت هورمونی خود را انجام بده و صورت بگیره. قاعده دیگه جنرالیتی عمومیت است، این هورمون ها در تمام شرایط یکسان عمل میکنه، فقط شرایطی که سبب متوقف شدن عمله خود فعالیت هورمون میشه در غیر از او در تمام شرایط فعالیتش که یکسان است. یک عمومیت یا جنرالیتی مبنیزه وجود داره، اسپسیفیسیتی یا خصاصت هم در هورمون ها وجود داره، یعنی به مقدار بسیار کم فعالیت ها بسیار زیاد را سبب میشه یا اختصاصاتش که بسیار زیاد است. و هورمونی که یک وظیفه را انجام میده توسط هورمون دیگه شاید این وظیفه انجام داده نشه، یا هورمونی که برای تین یاد میشه وظیفهش در قسمت پخته شدن میوه هست نمیشه که توسط جبرلین انجام شه و به مقدار بسیار کم در نباتات میتونه که مو هدف را برآورده کنه، فیزیولوژی خود را انجام بده. مقدار بسیار کم هورمون به اندازه و به مقدار بسیار کم در کار است و فعالیت خود را با اختصاصات بسیار بالا، اسپسیفیسیتی بسیار بالا میتونه که انجام بده و به سر برسانه. هورمون های مختلف در سیر جرمینیشن در فیزیولوژی جوان زدن تخم ها رولی داره، به خصوص جبرلین که رولی ازی در وجوه قبلی واضح شده و واضح کردیم که هورمون جبرلین در جوان زدن تخم ها در سیر جرمینیشن کدام رول را انجام میده و چیز پر داره. عموما تخم ها که با دو حالت مواجه میشه، یک طرف که رکود میکنه و راکت میشه، یعنی با پروسه رکودی، یعنی بعد از تولید بعد راکت شده، یعنی با دوربینسی رکود مواجه میشه و بعد از دوربینسی رکودش کستنش رکودش با جرمینیشن یا با سبز شدن مواجه میشه که دو پروسه است که در داخل تخم صورت میگیره. نمونه رکود مرحله است که فیزیولوژی و عموما متابولیسم به حالت پایین خود میاد، مثل که در استویشن و در هایبرنیشن در حیوانات یه عمله صورت میگیره. در نباتات در رکود تمام پروسه ها که به حالت طرفی منفی میره و فعالیتش متوقف میشه، بسیار به اندازه کم و ریت کم انجام میشه که به نام رکود یاد میشه. و رکود قسمت های مختلف در نباتات وجود داره، رکود جوانه ها وجود داره، رکود تخم ها وجود داره، رکود تمام جسم نبات وجود داره که در پس رکود روش بحث میشه و تشریح میشه. معمولا رکود بنابر معیارات مختلف بنای مختلف تقسیم میشه که میتونیم عموما به 3 بخش تقسیم کنیم که به نام ایکودورمینسی، پارادورمینسی و اندودورمینسی یاد میشه. ایکودورمینسی یا رکود ایکو رکودی است که شرایطی که رکود را به وجود میاره او در محیط باشه، یعنی بساس شرایط محیطی یا environmental conditions در نباتات رکود به وجود میاره، نبات راکت میشه یا تخم اگه باشه مثلا بساس این شرایط محیطی تو میشه که باید رکود کنه یا نبات رکود کنه که به نام ایکودورمینسی یاد میشه. یعنی اکولوژی یا محیط سبب رکود میشه
نوع دومش کس به نام پارادورمنسی یاد میشه. پارادورمنسی رکودی است که شرایطی که یا فاکتورها و عواملی که سبب رکود میشه، سبب رکود در داخل نبات میشه. در داخل نبات وجود داره ولی از مریستم بیرون است، از انساج مریستماتیک بیرون است ولی در داخل عضویت نباتی است، در داخل جسم نبات است. این نوع رکود به نام پارادورمنسی یاد میشه. معمولا ما در نباتات که دو نوع انساج داریم، انساج مریستماتیک و انساج امبریونیک یا انساج نمویی و دوم انساج پرمننت انساج دائمی. انساج مریستماتیک و انساج است که حجراتش اندیفرنشیتد یا غیر تفریق پذیر است. حجرات است که به سرعت نقصان میکنه و انساج نوره حجرات دیگر انساج دیگر به وجود میاره. انساج دائمی انساج است حجرات است که حجراتش غیر قابل تقسیم است و تقسیم نمیکنه و دیپریتیشن کرده تفریق پذیر شده. و اندودورمنسی نوع سوم دورمنسی رکود است که در این نوع رکود شرایطی که سبب توقف نمو میشه و شرایطی که سبب وجود آمدن رکود میشه در داخل مریستم موجود است. در داخل مریستم وجود داره. معمولا در قسمت رکود تخم ها گفتم داریم که فاکتورها یا عوامل مختلف است که سبب رکود میشه و ضرورت است باید یک دوره رکودی را تیر کنه. در بعض نباتات شرایط مختلف است که شرایط کاندیشنز ها شرایط که به دو بخش تقسیم میشه که به نام نگاتیو کاندیشن یاد میشه، شرایط منفی که سبب به وجود آمدن رکود میشه در تخم، و دیگه که پوزیتیو کاندیشن یا شرایط مثبت است که سبب اشکستاندن رکود، سبب از بین رفتن رکود و سبب فعالیت و نمو و انکشاف تخم میشه. بدون عوامل است که نگاتیو کاندیشنز و پوزیتیو کاندیشنز به این نام یاد میشه. نگاتیو کاندیشنز شرایط منفی که سبب رکود میشه یک شرط است که H2O یا واتر امپرمیبیلیتی است، یعنی وقتی که آبی کافی نباشه به تخم نرسه. تخم برای نموی خود، برای انکشاف خود، برای آب ضرورت داره. وقتی که آبی کافی برای تخم نرسه و آبی کافی موجود نباشه، یعنی تخم نتونه که آبی کافی را جذب کنه و هیت این واتر ابزوربشن صورت نگیره که به دو سبب میشه. یک اینطور است که آب در محیط نباشه، تخم نمیتونه که آب را جذب کنه که یک از عواملش است. به سبب میشه که با کمبود آب مواجه شه و رکود کنه. و سبب دومیش است که پوش تخم به اندازه سخت باشه و به اندازه ضخیم باشه که نتونه که آب را زود جذب کنه. این پروسه جذب بسیار با کندی صورت میگیره و تا خیلی وقت باید تخم یک مرحله رکود رو تیر کنه تا که آبی کافی را جذب کنه که این میشه که تخم را به طرف رکود سوق کنه و سبب رکود در داخل تخم ها شود. مسئله دوم یا شرط دوم نبود اکسیژن است یا اکسیژن امپرمیبیلیتی، عدم جذب اکسیژن است یا نبود اکسیژن کافی است. اکسیژن که است وقتی که تخم ها برای تخم ها شرایط مناسب مهیا میشه. یکی از شرایط مناسب یا environmental condition است که شاید باید باشه که در اونجا اکسیژن کافی باید باشه، در پالوی آب اکسیژن کافی باشه. در صورت quiescent seeds یا dormant seed یا تخم های راکد یا تخم های خاموش که در حال رکود به سر میبره، اکسیژن وقتی که بگیره اکسیژن کافی را از حالت رکود بیرون میشه. حجرات مریستماتیکش سل دیویژن یا اقسام حجروی شروع میکنه و به نمو شروع میکنه. این اکسیژن کافی باید موجود باشه. در تخم های خشک، در تخم هایی که اونجا موجود نیست، آب کم است، اکسیژن هم بسیار کم میرسه. یعنی به حساب وزن برای 1 گرم تخم 0.05 میکرولیتر اکسیژن میرسه که بسیار کم است. یعنی 0.05 میکرولیتر اکسیژن برای 1 گرم تخم بسیار کم است. از خاطر از اینکه 100 یا زیادتر از 100 میکرولیتر اکسیژن برای 1 گرم تخم از خاطر شکستاندن رکود و از خاطر نموی تخم که است برای از اینکه ATP تولید کنه و سلول اسپیریشن صورت بگیره به کار است. مسئله دیگه ای است که سید کوت ریسیستنس یا مقاومت پوش تخم است که سید کوت یا اینتگومنت یا اینتگومنتیشن یا سید اینتگومنتیشن یا پوش تخم است که ماده چوبی است و ماده سخت است. این جلوگیری میکنه از ورود اکسیژن به داخل تخم، از ورود آب به داخل تخم. تا یک وقتی باید باشه که توسط میکروارگانیسم ها از بیرون یک اندازه تخریب میشه و وقتی که وقت سرش تیر میشه پرسوده میشه و راه عبور اکسیژن و برش مناسب میشه و مساعد میشه و داخلش و اکسیژن را پیدا میکنه و رکودش از بین میره. این یکی از عواملی که سبب رکود تخم ها میشه پوش است. و دیگه امبریو
immaturity یا خام بودن یا نرسیده بودن جنین است در بعض نباتات از خاطر ازی تخم برکود طرف رکود میره که امبریو یا جنین اونجا هنوز به خیلی بایستگی انکشاف میکنه و پخته نشده. از خاطر در حالت عدم انکشاف قرار داره، حالت عدم انکشاف یا حالت انکشاف نیافتهش سبب رکود میشه تا که در داخل انکشاف زود تکمیل شود، آماده بشه که باید نمو کنه و جرمینیشن کنه و ثبت شود. یعنی امبریو ایمیچوریتی هم سبب از این میشه. مثلا دیگه storage requirement یا ضرورت به ذخیره کردن است در تخم های بعض نباتات. وقتی که جنین بوجود به انکشافش تکمیل نباشه، جنین در حالت غیر فعال به سر میبره، در حال رکود باشه که برای یک وقت باید به شکل خشک در حرارت مناسب ذخیره شود تا که جنین مرحله استراحت خود را تکمیل کنه، نموی ابتدایی خود را، انکشاف بسیار ابتدایی خود را تکمیل کنه، استراحت کنه. پس از او storage requirementش که پوره شود یا وقت ذخیره شدنش یا ضرورت ذخیره شدنش که پوره شود، پس از او میشه که ثبت شود یا جرمینیشن کنه. مثلا دیگه به نام chilling requirement یاد میشه یا ضرورت به یخزدگی یا ضرورت به خنک یا به یخ یا به درجه کم در بعض نباتات مثلا در سیب یا در شفتالو یا در بعض نباتات دیگه وقتی که میوه پخته شود تخم در اونجا تولید شود حالت رکود رو میگیره و برای هوای سرد زمستان ضرورت داره تخم ها که در بهار آینده ثبت شود. از خاطر از که در بهار آینده خوب ثبت شود باید درجه حرارت پایین را ببینه، خنکی را یا هوای سرد را ببینه که یک ضرورت است که به نام chilling requirement یاد میشه. بنا بر عوامل مختلف ضرورت به است که باید هوای سرد را ببینه و باز در بهار آینده میکنه که خوب ثبت شود که سبب رکود تخم ها میشه. light sensitivity یا حساسیت در مقابل نور هم در اکثر تخم های نباتات، در تمام تخم ها نه ولی در بعض نباتات، در اکثر نباتاتی موجود است، بیونه که به روشنی یا بر نور آفتاب ضرورت داره که اینا تخم ها به نام پوتوبلاستیک سیدز یاد میشه. این تخم های پوتوبلاستیک تخم های هستند که اگر نور نباشه، نور کافی سبز نمیشه، برای سبز شدن خود به انرژی نوری نیاز داره. تخم هایی که به در اونجا که روشنی باشه باز سبز نمیشه، اون تخم ها به نام نگاتیولی پوتوبلاستیک یاد بشه. یعنی دو نوع تخم هست که پوتوبلاستیک، نگاتیولی پوتوبلاستیک. تخم های پوتوبلاستیک مثلا تخم های تنباکو است، بادنجان رومی است و بعضی نباتات دیگه است که اگر نور باشه خوب سبز میشه. و نگاتیولی پوتوبلاستیک باز این نباتات هستند که اگر نور باشه این سبز نمیشه، این در تاریکی در عدم نور خوب سبز میکنه که نباتات مختلف در این کاتگوری یا در این گروپ هم میه. مواد دیگه به نام جرمینیشن اینهیبیتور یاد میشه. بعضی مواد که از جرمینیشن جلوگیری میکنه، مثلا میشه که از مواد منع کننده کیمیایی که به نام اندوجینوس گروت اینهیبیتور یاد میشه. مثلا ابسیزیک اسید اسازی یادآوری کنیم. بعض وقت از خاطر از اینکه تخم ها به وقت سبز نشود، بالایش مواد کیمیایی که سبب جلوگیری سبز شدن تخم ها میشه، سبب از این میشه که تخم ها سبز نشود و رکود تخم ها دوام پیدا کنه، به نام گروت اینهیبیتور یاد میشه. او بالایش استفاده میشه که اون سبب رکود تخم میشه و جلوگیری میکنه از سبز شدن تخم. کوئی شرایطی بود که سبب رکود تخم ها میشد. شرایط دیگه وجود داره که سبب سبز شدن تخم ها میشه. پوزیتیو کاندیشن یا کاندیشن ها یا شرایط مثبت است. یکی از واتر اپتیک یا جذب آب است که گفتیم که آب بنا بر عوامل مختلف یا بر اساس نسبت عوامل مختلف بر تخم نمیرسه، ولی واتر اپتیک یا گرفتن آب که است توسط تخم ها وقتی که آب موجود باشه کافی جذب آب صورت میگیره. در پشت تخم گروپ های مختلف وجود داره که گروپ های COOH یا گروپ های کربوکسیل است، OH یا هیدروکسیل است و NH2 یا گروپ امین است. این گروپ ها وجود داره که خودش میلان داره با آب رو میگیره، از خاطر آب را زیاد جذب میکنه که جذب آب سبب میشه که پشت تخم برای جذب اکسیژن هم آماده شود، مساعد شود. وقتی که آب هم جذب شود، اکسیژن هم جذب شود،
برای ریسپیریشن یا برای تنفس زمینه مساعد میشه در داخل تنفس صورت میگیره که برای تخم در حالت عادی وقتی که اکسیژن به اندازه کافی جذب میشه 100 میکرولیتر اکسیژن برای 1 گرم تخم یا بیشتر از این میرسه که یه عملیه سبب میشه این پروسه سبب میشه که انرژی تولید شود انرژی پروداکشن یا انرژی ATP تولید شود و در اینجا ضرورت به هورمون ها است یعنی رول هورمون ها بسیار ارزنده است که هورمون سیگنال یا سیگنال های هورمونی یا هورمون ها اینجا رول خود را به انجام میده در اینجا برای از که برای عملیه تنفس ریسپیریشن یک سابستریت برای ریسپیریشن عملیه تنفس یک سابستریت پیدا شود یک ماده پیدا شد که برای زو عملیه سل ریسپیریشن برای تولید ATP صورت بگیره هورمون جبرلین وظیفه خود را انجام میده که در پوش لیورین تخم در اینجا یک انزیم که به نام الپا آمیلاز یاد میشه به نام الپا آمیلاز یاد میشه و تولید میکنه و نشسته که در تخم ذخیره است و نشسته را تجزیه میکنه و در گلایکولایزیس به عملیه گلایکولایزیس و به عملیه کپساکل هدایت میکنه و جهت میده که در اینجا زوی ATP به دست میاد و هم اگر به شکل شحمیات باشه شحمیات توسط انزیم لیپاز به گلیسرول واسطه شحمی تبدیل میشه بعدا به طریقه بیتا اکسیدیشن به استایل کوانزیمی و بالاخره به سکروز و گلوکوز و بالاخره به دورانی به گلایکولایزیس و دورانی کلیب میره و زوی ATP استخراج میشه و ATP برای پروسه متابولیک تخم ها که مصرف میشه و تخم نمو میکنه این انساج مریستماتیک داخل تخم ها که داخل جنین نمو میکنه اقسام حجری و سلویژن سریع در او انجام میشه و نمو انکشاف در اونجا صورت میگیره در بعض انرژی تولید میشه به طریقه در بعض تخم ها که لایت یا نور ضرورت نور برش وقتی که برسه هم سبب نموی تخم ها میشه و انزیم ها که در داخل تخم ها تولید میشه گفتیم که جبرلین سبب تولید انزیم الپا آمیلاز میشه الپا آمیلاز یا می خود اگه هورمون نباشه الپا آمیلاز تولید نمیشه اگه الپا آمیلاز تولید نشه نشایسته تجزیه نمیشه یا کاتابولیسم نشایسته صورت نمیگیره که عموما عوامل است که رکود تخم ها را از بین میبره و از خاطر از بین بردن رکود ها این عامل مؤثر است وقتی که موجود باشه رکود میشکنه یا جرمسی یا رکود از بین میره تخم نمو در داخل تخم جنین نمو میکنه انکشاف میکنه و بالاخره تخم به ثبت شدن شروع میکنه که به نام سید جرمینیشن یاد میشه